اختراع نایلون در سال 1938 وقتی نایلون برای نخستین بار به مردم معرفی شد، هیچ کس تصورش را هم نمی کرد فروشش از ابریشم پیشی بگیرد، شیمی عالی و صنعت مد را برای همیشه متحول کند و حتی باعث پیروزی متفقین در جنگ شود. در واقع تا آن زمان راه درازی طی شده بود که شروعش به سال 1926 برمیگشت، وقتی که چارلز آستین، مسئول پژوهشگاه ریون کارخانه الیاف دوپونت، مسیر تحقیقات این پژوهشگاه را تغییر داد. این پژوهشگاه برای بهبود شکنندگی الیاف ریون ایجاد شده بود. ریون در این کارخانه تولید و با نام ابریشم مصنوعی تبلیغ می شد. به خاطر شباهت با ابریشم و به صرفه بودن محبوب بود. چارلز آستین، مدیر پژوهشگاه ریون دوپونت، به جای آزمایش بر روی الیاف موجود، تحقیقات را به سمت ابداع الیاف مصنوعی تازه‌ای هدایت کرد و سرپرستی تحقیقات جدید را به دانشمند شیمی عالی، جوانی به نام والاس کاروترز سپرد. استاد جوانی از دانشگاه هاروارد تازگی متقاعد شده بود به پژوهشگاه دوپونت بپیوندد. کاروترز تحقیقات خود را بر روی پلیمریزاسیون متمرکز کرد، برایندی که طی آن مولکول‌های کوتاه منفرد مولکول‌های زنجیره بلند را تشکیل می‌دهند. در نهایت پس از چندین بار شکست، با اختراع الیاف مصنوعی که به دلایلی مثل نقطه ذوب پایین قابل استفاده نبودند، کاروترز در سال 1935 به همراه تیم تحقیقاتی خود موفق شد نوعی نایلون را اختراع کند. نایلون خیلی زود محبوب شد. ابتدا فقط برای ساخت جوراب زنانه و برس مسواک به کار می رفت. جوراب های نایلونی با شعار ظریف مثل تارنکبود، محکم مثل فولاد، دو برابر قیمت جوراب های ابریشمی فروش می رفتند. اما خیلی زود به دلیل مقاومت مکانیکی بالا، استحکام، ثبات خوب گرمایی و مقاومت در برابر مواد شیمیایی، جای خود را در ساخت محصولات نظامی مثل چادر و چتر نجات و صنایع دیگر باز کرد. با این حال متاسفانه برای مخترعش سود چندانی به همراه نداشت، چون به علت مشکلات روحی و روانی که گریبانگیرش شده بود، با خوردن سم آرسنیک به زندگی خود پایان داد.